سلام دوباره تقدیم و تحت شما دوستان عزیز، امیدوارم که هر جای دنیا که هستید جور صحت سلامت باشین. شما را در برنامه امروز خوش آمدید میگم. دوستان عزیز، امروز با هم بریم یک قسم کباب کوفته آماده کنیم که بسیار راحت آسانه هر کس میتونه آماده کنه. یا هر تنه ببیننده باشین که کباب کوفته خوشمزه را چه قسم آماده بریم با هم آماده کنیم. در قلم اول امیر رقمی که میبینید یک 4 دانه پیاز متوسط گرفتم، در داخل میکسر برقی میگیرم اضافه کنم. یک 5 دندان سیر را گرفتم اضافه کنم. یک دانه مرچ دلمه قلمی که بسیار تند و تیز نیه. کرفس گرفتم مقدار لازم. این مواد از مو رقمی که میبینید میکسر شد. به می اندازه باید میکسرش نه زیاد لید نشنه که بخی کاملا آب شنه. این به می اندازه بسه. آبی پیاز را نقسم همراه دست میگرم. بخی خشک ننم. کمی آب شگرمند خیره. گوشت چرخ کرده گوساله گرفتم 600 گرم. پیازی که آبش را گرفتم در سرش اضافه کنم. یک قاشق چایخوری پاپریکا اضافه کنم. یک قاشق چایخوری تخم گشنیز. یک قاشق چایخوری مرچ سیاه. یک قاشق چایخوری زردچوبه و یک قاشق غذاخوری نمک. کدام خوب سعی میگرم مخلوط نم یا به اندازه ای را میکس نیم که امی گوشت همراه مواد خوب سعی میکشنه. هر قدر که را میکس کنیم یا مالش بدیم به مو اندازه گوشت از مو امی مواد از مو خوب تر آماده میشه. مواد از مو نلی آماده برای 2 ساعت استراحت میدیم تا خوب سعی مترختش نه. بعد از 2 ساعت نلی کباب را میگیریم همراه دیست خوب به اندازه ضرورت این قسم همراه دیست را آماده نیم. بسیار راحت و آسان. اندازش که است دلخواه یا بزرگ یا خورد فرق نه. قسم که دوست دارین هم قسم آماده کن. یک چوب بگیرین یا یک قسم از امی سیخایی که همراهش مگی یا کدام چیز خورده میشه این قسم از وسط چه بگیرین سوراخ کن که وسط چه هم وقت که سرخونین در روغن بسیار خوب آمادهش نه و خواب نه بسیار خوب پختش نه. تمام مواد دوستای عزیز این قسم که میبینید در ویدیو آمادنم. مواد را تمامش را آماده کردم. یعنی کمش منده که تا آخرش رسیدم. این تمامش که آماده شد به اندازه ضرورت روغن داخل تخم پزی اضافه کردم به حرارت متوسط. حرارت چه نه زیاد بلند باشه نه زیاد کم باشه برابر باشه. میگیریم اول در روغن لیر سرخ کنیم تا خوب سعی پختش نه. این کباب که است روغنیه بسیار راحت آسانه هر کس میتونه در هر جایی که هستین بدون زغال یا بدون کره که برای کباب است میره بگیرین آماده. خیلی هم خوشمزه میه. این طرف و طرفش را دور میدیم که تمام جایش خوب سعی برابر متسرخش نه. اینالی کباب از مو آماده شده از داخل روغن میکشیم. خوب سعی پخته شده خواب نمانده دیگه چک رنگ خوب را خود گرفته. یعنی مرحله در مرحله تمام شد آماده نم. یعنی مرحله دومشم دوستای عزیز آماده شد از داخل روغن میکشیم. این طرف در داخل تاوه از امو روغنی که کباب را سرخ کردم خیلی کم اضافه نم و یک دانه پیاز را گرفتم. یعنی تو حلقه ریزه کردم پیاز را هم اضافه نم در روی تاوه و یک 3-4 دانه مرچ دلمه سالم را میگیرم اضافه نم و تمام شدن قسم شور میدیم تا خوب سعی سرخ شنه. کبابی سرخ شده را در مابین پیاز میگیرم اضافه نم.
همراه پیاز و مرج دلمه تمام شدن قسم کمی تفت دیگه میدیم. اگر شما بسیار امو تند و تیز دوست دارین، از مرجای ریزه ریزه کست بسیار تنده از امو بگیرین اضافه کن. مو کست زیاد مرج نمیخوری، از امو خاطر از مرج دلمه همیشه استفاده نیم. میبینید که به اندازه کافی امی پیاز از مو و مرجای از مو همراه گوشت دوباره سرخ شد. این دیگه آماده در داخل غوری میگیرم اضافه کنم دوست عزیز. یعنی هم یک نوع کباب کوفته روغنی بود که بسیار راحت آسانه، بسیار خوشمزه. هر کس میتونه در هر جایی که هستین میتونین آماده کنین، از گوشت مرغ و از گوشت گوسفند هر قسمی که دوست دارین. خواستم برای شما دوستا شریک بسازم، امیدوارم که مورد پسندتون قرار گرفته شد. خواهرتان از حمایتتان فراموش نکنین. من به تک تکی از حمایت شما دوستان نیاز دارم. جهانی سپاس از شما همیشه ما حمایت کردین، کامنت بسیار زیبا میدهین. تا ویدیو بعد شما را به خدای پاک میسپارم و همگی خوش نگهدار.